زود بخور دیگه. بخور. من امروز زود برمیگردم. یعنی کی؟ ساعت 2. وا چطوری؟ تو که همش میگفتی نمیتونی قبل ساعت 4 بیای. یادت نیست هفته پیش میخواستم برم دکتر؟ از فردا اوضاع فرق میکنه. دارم با رئیس دوست میشم دیگه. به اصلا الان فکر کن دوست شدیم. حتی من یه روز دیر کردم. چیزی نیست. خب چرا؟ وقتی داری میگه دوست شیم برای چی طولش میدی؟ یه روز که طول میکشه مهوش تا از اصول خودت دست برداری. بعدم بخوای یه دوستی با حدود جدید رو قبول کنی. اونجوری یه روز طول میکشه. حالا نمیپرسی برای چی ساعت 2 میاد؟ آها نواسم پرت شد. میخوام ببرمت کلی خرید کنیم. آماده باش. اینو تموم کن تا برات پرتایی بیارم. بخور دیگه. بیا اینو بخور. آفرین بخورش. 1 2 3 4 5. آفرین. روزت عالی پاپا. یه کاری کن. از انوشه بپرس متین کدوم مدرسه میره. برای چی؟ بابا بالاخره اینو باید بفرستیمش مدرسه دیگه. این کله پوکا کل روز فقط داره کارتون میبینه. حرفت زشته پاپا. عزیزم انگلیسی هم حرف میزنه. خیلی خوبه پاپا. روز خوبی داشته باشی پاپا. برو. خبر داری شهریه مدرسه چقدره؟ 10-15 هزار تایی باید باشه. میدونی که حقوقت در ماه چقدره؟ 48,400. ولی تو میدونی قدرت امضای من چقدره؟ 2 تا پرونده رو که امضا کنم 2 تا چک 100,000 تایی میگیرم. میبینم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.